سلام دوستان عزیزم، توی این ویدیو آموزش میبینید که چطور این گلبرگ ها رو مونتاژ کنید و تبدیل به یک گل خوشگل کنید. همین ابتدا دکمه لایک رو بزنید و یادتون نره چنل رو سابسکرایب کنید. در ابتدا من یه تیکه حریر شیشه‌ای رو داخل کارگاه انداختم و یه نمد به قطر حدود 5 سانت روی اون با چند قطره چسب جواهردوزی فیکس کردم. من میخوام توی مرکز این نمد گلم رو مونتاژ کنم. با توجه به اینکه میخواهید گلتون چند پر باشه باید چیدمان رو انجام بدید. قسمت پایین گلبرگ ها حدود 1 سانت هست. بر این اساس من میام اگر که بخوام یه گل 5 پر داشته باشم باید یه 5 ضلعی به این صورت رسم کنم که هر ضلع اون اندازه قسمت پایین گلبرگم باشه. حالا برفرض اگه بخوام گل من 6 تا گلبرگ داشته باشه باید قسمت مرکز کارم یه 6 ضلعی رسم بکنم. به این ترتیب پس تصمیم میگیریم که گل ما باید چند تا گلبرگ داشته باشه. من میخوام اینجا یه 6 ضلعی رسم کنم و روی هر ضلعش یه گلبرگ رو کار بکنم. بعد از اینکه شکل هندسی مد نظرم رو روی نمدم کشیدم یه چیدمان اولیه انجام میدم. گلبرگ ها به این ترتیب کنار همدیگه قرار میگیرن و در نهایت یه گل با 6 تا گلبرگ دارم. میتونید بعد از قرار دادن گلبرگ ها به این ترتیب مثل من با یه خودکار حالا یا خودکار حرارتی یا خودکار اکلیلی بیاید این شکل هندسی مرکزش رو دقیق تر رسم کنید تا اندازه گلبرگاتون باشه. برای شروع مونتاژ کارمون من سوزنم رو نخ کردم. نخمم همرنگ گلبرگام هستش. به این ترتیب گلبرگ اول رو روی کار قرار میدم و شروع میکنم کوک میزنم. از بین اون 2 تا ردیف اولی که بافته شده سعی میکنم گلبرگم رو فیکس کنم و حسابی کوک بزنم. موقع کوک زدن دقت کنید جوری کوک بزنید که حتما از لبه ها هم به این ترتیب گلبرگتون درگیر بشه تا روی کارتون شل نباشه و خوب سر جای خودش بمونه، چون اگر که خوب کوک نزنید و کامل فیکس نشه بعد نصب روی لباس این گلبرگا جابجا میشن و دفرمه میشن. به همین ترتیب با یک سری کوک پراکنده ما بین بافتمون تمام گلبرگا رو تک تک روی کارمون فیکس میکنیم. اگه رنگ گلبرگاتون تیره هست حتما نختون باید تناسب رنگی داشته باشه با رنگ تیره گلبرگتون. من اینجا از نمد مشکی استفاده کردم چون این گل قراره روی یه لباس مشکی مونتاژ بشه. به همین ترتیب تمام گلبرگا رو فیکس میکنم. در نهایت کار من به این شکل در میاد. شما میتونید مثل من یه ردیف گلبرگ کار کنید. اگر دوست داشتید میتونید یه ردیف گلبرگ دیگه حالا توی تعداد 4 تا یا 5 تا به این ترتیب روی یعنی مابین گلبرگ های قبلیتون هم کار بکنید که اینم خیلی گل زیبایی میشه. ولی فعلا در حال حاضر تصمیم من اینه که یک ردیف در واقع گلبرگ داشته باشم برای این گلم. توی همین حالت هم گلبرگ من یه حالت تقریبا 3 بعدی داره. اگه بخوام از کنار نشونتون بدم به این شکل هست و گلبرگ ها یکم حالت کاسه‌ای به خودشون میگیره. حالا بریم سراغ دوخت مرکز گلمون تا اون رو کامل بکنیم. برای مرکز گلتون دستتون خیلی بازه، میتونید از هر متریالی که مد نظرتون هست استفاده بکنید. سوزنم رو نخ کردم و شروع میکنم به دوخت مرکز کارم. سوزن رو دقیقاً از مرکز کار خارج میکنم و یک کوک میزنم و از یه دونه کریستال سایز 8 استفاده میکنم به رنگ طلایی. من میخوام این کریستال رو به صورت ایستاده و تکی بدوزم. میندازمش توی نخ و یه منجق هم برمیدارم.
و مجدد سوزنم رو از داخل سوراخ کریستالم رد میکنم و میفرستم پشت کارم. اینجوری اون یه دونه منجق بالای کریستالم میمونه و دوخت تکیش انجام میشه. برای اینکه این کریستال که سایزش هم درشت شل نشه، یک کوک به این صورت کنار کارم میزنم. بعد از دوخت کریستال حالا من تصمیم دارم دور تا دور کارم رو از سنگ‌های پایه‌دار خیلی ریز استفاده کنم. به این ترتیب این سنگا رو دور تا دور این کریستال اولیه که دوختم میدوزم. سوزن از کار خارج میکنم و از داخل سوراخ‌هایی که توی پایه این سنگ هست عبور میدم و با یه دونه کوک اینو روی کارم فیکسش میکنم. به همین ترتیب دونه دونه سنگای پایه‌دار رو دور این کریستالم میدوزم. شما هر نوع دوختی و با هر نوع متریالی که دارید میتونید بزنید برای مرکز کارتون. حتی میتونید از مروارید یا کریستال توی رنگ‌های دیگه و سایزهای دیگه هم استفاده کنید. دوخت این سنگا هم خیلی راحته، همونطور که میبینید هر کدومشون فقط با یه دونه کوک روی کار فیکس میشه و در نهایت کار ما به این صورت در میاد که دور تا دور کریستال رو با سنگ ما میپوشونیم. بعد از اینکه کارمون به اتمام رسید باید نخمون رو پشت کارمون گره بزنیم. گره زدن نخ هم به این صورت هست که یه حلقه ایجاد میکنیم و دوبار دور سوزنمون اونو میپیچونیم. بهتر این کار دوبار تکرار بشه که تا خیالمون راحت باشه که این گره باز نمیشه و نخمون رو میچینیم. کار رو از کارگاه به این ترتیب خارج میکنیم. این حریر شیشه‌ای رو من جمع میکنم پشت کارم و با قیچی اون رو میچینم. به این ترتیب باید پشت کار رو حسابی تمیز کنیم تا نمد اضافی و تور اضافی دیده نشه که کارمون موقع مونتاژ خیلی تمیزتر و بهتر باشه. بعد از اینکه تورو چیدم به این ترتیب گلبرگ ها رو کنار میزنم و سعی میکنم از قسمت انتهایی خیلی آروم با یه قیچی کاملا تیز کم کم و با احتیاط این نمدهای اضافی رو برش میزنم. کاملا حواسم هست که یه موقع گلبرگم رو نبرم یا نخ رو پاره نکنم که کارم شکافته نشه. این مرحله رو خیلی با دقت انجام بدید. به این ترتیب گل من به اتمام میرسه. این قسمت های مشکی هم که دیده میشه چون کار قراره روی لباس مشکی نصب بشه هیچ ایرادی نداره. اگه روی لباس سفید بود من از نمد سفید استفاده میکردم. همونطور که میبینید یه گل بی نهایت زیبا و خوشگل داریم. حالا بریم 2 مدل دیگه هم یادتون بدم که با این گلبرگا آماده کنید. برای گل نیمه من یه تیکه نمد رو به شکل نیم دایره برش زدم و به این ترتیب روی کارگاه هم اونو میچسبونم به صورت موقت. من میخوام از تعداد کمتری گلبرگ استفاده کنم و یه گل به شکل نیمه درست کنم. بنابراین چنین چیدمانی رو با 4 گلبرگ براش در نظر میگیرم. شما هم میتونید مثل من چیدمان‌های مختلف انجام بدید تا در نهایت همه اینا رو با هم دیگه روی یه لباس مونتاژ کنیم. نصبشون هم مثل گل قبلی از قسمت‌های پایین کاملا اونا رو کوک میزنیم. یه مدل گل دیگه هم میخوام درست کنم، در واقع به شکل قنچه هست. به این ترتیب که 2 یا 3 گلبرگ رو روی تیکه نمد به این صورت روی هم قرار میدم و برای قسمت پایینش از برگ استفاده میکنم. آموزش این برگ توی ویدیوهای قبلیمونم هستش. از 1 یا 2 برگ هم به عنوان کاسبرگ براش استفاده میکنم. برای مونتاژ گلبرگام سعی میکنم قسمت‌های یکم بالاتر رو هم کوک بزنم چون قراره 2 گلبرگ روی هم بیاد بعد کاسبرگ روش بیاد. باید اتصالش به اون نمد زیری بیشتر باشه. پس من به ردیف‌های بالاتر هم چند تا کوک میزنم. همونطور که میبینید با خلاقیت خودتون با یه گلبرگ یعنی یه مدل گلبرگ میتونید چندین و چند طرح گل، قنچه و حتی گل نیمه طراحی کنید و اجرا بکنید.
اینا وقتی روی کارت در کنار همدیگه مونتاژ میشن واقعا یه چیز فوق‌العاده‌ای میشه. بعد از اینکه گلبرگ اولم رو کاملا کوک زدم روی کار و فیکس شد، گلبرگ بعدی رو توی این حالت روش قرار میدم و اینم شروع میکنم به کوک زدن. حالا من اینجا از 2 تا گلبرگ استفاده کردم، حتی میتونم 3 تا گلبرگ رو روی هم بذارم. گلبرگ سوم و بعدی رو یکم پایین تر و توی سمت چپش میذارم. حالا این چند تا برگم برای کاسبرگ اینجا قرار میدم و دوختشون رو انجام میدم. همونطور که گفتم طریقه بافت این برگا توی ویدیوهای قبلی هست، حتما پلیلیست منجق بافت رو ببینید که تمام آموزش های مربوط به این رشته اونجا قرار داده شده. برای کاسبرگشم از نخی استفاده میکنم که تناسب داشته باشه با رنگ برگم. همونطور که توی تصویر میبینید مرکز اون گل نیمه من مثل گل اصلیم به این ترتیب با کریستال و سنگ پایدار دوختم. در نهایت این 2 تا کارم هم به این صورت آماده میشه. از داخل کارگاه خارج میکنم و با قیچی اول دور کار رو کامل سبک میکنم، بعد شروع میکنم خیلی با دقت دوربریش رو انجام میدم جوری که هیچ تور و نمد اضافه‌ای از کنارهای کارم دیده نشه. دوستان عزیزم حتما ویدیوها رو لایک کنید، حتما نظرتون رو درباره آموزش ها برام کامنت کنید. امیدوارم چنلم رو سابسکرایب کرده باشید و زنگولش رو هم فعال کنید که بلافاصله بعد گذاشتن ویدیوها براتون نوتیفیکیشنش بیاد و خبردار بشید از آموزش های جدیدمون. این قسمت های نمدی اطراف کارمون رو هم به این صورت من میچینم و در نهایت قنچه من به این ترتیب آماده میشه. یه فندک خیلی سریع و کمم میگیرم که اون پرزای نمد دیگه دیده نشه. برای این گل نیمه هم به همین ترتیب عمل میکنم، دورش رو سبک میکنم و خیلی با احتیاط و دقت میام دوربری کارم رو انجام میدم و در نهایت پشت کارم هم به این ترتیب کاملا تمیز میشه و تمام تور و نمد اضافه گرفته میشه. دوستان عزیزم توی ویدیوهای بعدی آموزش بافت برگ و همینطور مونتاژ تمام این کارا روی یه لباس خیلی خوشگل بهتون داده میشه. پیگیر چنلم باشید تا قدم به قدم این کار ژورنالی و خاص و ویژه رو با هم دیگه پیش ببریم و یاد بگیریم. امیدوارم که از دیدن آموزش های من لذت ببرید، براتون مفید باشه، ازشون استفاده کنید و شما هم مثل من کارها رو اجرا بکنید. حتی میتونید عکس کاراتون رو برای منم بفرستید. به زودی قسمت های دیگه هم توی چنل منتشر میشه، پس حتما چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله چنل من رو فعال کنید. ممنون که تا آخر تماشا کردید.